صدای باد رو میشنوی؟ همین زوزه‌ای که از لای درزهای چوبی در میاد تو، میپیچه لای زنجیرهای آویزون از سقف و یه صدای هوهوی ترسناک میسازه. اینجا آهنگری کاوه است، ولی خبری از صدای دینگ دینگ چکش نیست. خبری از اون گرمای جهنمی کوره نیست که صورتت رو بسوزونه. الان همه چیز سرد شده. زندان وسط کارگاه یخ زده. انگار یه تیکه سنگ قبره، روش پر از خاکستره. یه لایه خاکستری و نرم که مثل برف مرده نشسته رو همه چیز. کاوه نشسته روبروش. یه مرد، نه، یه ویرانه زل زده به نقطه نامعلوم روی زمین. انگار داره چیزی رو میبینه که ما نمیبینیم. شاید داره رد پای پسرش رو روی خاکی که به کارگاه نگاه میکنه. رد پایی که هنوز پاک نشده. دستاش رو ببین، این دستا قصه دارن. پوست کلفت پر از سوختگی‌های قدیمی، رگ‌های برجسته که مثل طناب‌های محکم بیرون زدن. این دستا عادت داشتن آهن رو مثل موم تو مشتشون نرم کنن. عادت داشتن شمشیر بسازن، گاواهن بسازن، سپر بسازن. ولی الان همین دستای قدرتمند مثل دوتا تیکه گوشت بیجون افتادن روی زانوهاش، میلرزن. نه از سرما، از یه دردی که استخون رو پودر میکنه. 17 تا جای خالی. به دیوار روبرو نگاه کن. 17 تا میخ روی دیواره که هیچی بهشون آویزون نیست. هر میخ مال یه پسر بود. 17 بار این در باز شد. 17 بار سربازای سیاه‌پوش اومدن تو. 17 بار صدای چکمه‌هاشون روی سنگ فرش قلب این مرد رو پاره کرد. و 17 بار جیگرگوشش رو کشیدن و بردن بدون اینکه بتونه کاری کنه. میدونی درد یعنی چی؟ دردی نیست که زخمی بشی. دردی نیست که خونت بسوزه. درد یعنی وایسی و تماشا کنی. یعنی زورت برسه که کوه رو جابجا کنی اما نتونی جلوی بردن بچت رو بگیری، چون اگه تکون میخوردی اون یکی بچت رو هم میکشتن. این معامله ضحاک بود. سکوت کن تا شاید بقیه زنده بمونن. و کاوه سکوت کرد. سالها سکوت کرد. هر شب که سرش رو میذاش رو بالش، صدای خرد شدن استخون تو سرش بود. صدای زجه های پسراش. بابا چرا نیومدی؟ بابا مگه تو قهرمان نبودی؟ امروز نوبت آخری بود. تحتقاریش، همونی که هنوز پشت لبش سبز نشده بود، همونی که وقتی میخندید چال میافتاد روی گونه‌اش. اومدن و بردنش به همین راحتی، مثل کیسه گندم انداختنش رو کولشون و بردنش سمت اون قصر نفرین شده. و حالا کاوه مونده و یه سکوت مطلق. دیگه کسی نیست که نگرانش باشه. دیگه کسی نیست که به خاطرش سکوت کنه. ظرفیتش تکمیل شده. پیمانش پر شده و سرریز کرده. یه قطره اشک از گوشه چشمش میچکه. آروم آروم میاد پایین و از لای ریشای سفید و سیاهش رد میشه و میافته روی دستش. داغه، میسوزونه. ولی این اشک تسلیم نیست. این اشک بنزینیه که قراره یه آتش سوزی بزرگ راه بندازه. بیرون از کارگاه شهر مرده. واقعا مرده. آدما راه میرن، نفس میکشن، خرید و فروش میکنن، ولی زندگی نمیکنن. سایه ها بلند و کج و کلن. خورشید املام هست، انگار حالش به هم میخوره بتابه به این خاک. نورش یه جوریه، کدره. انگار از پشت شیشه کثیف داره نگاه میکنه. مردم رو ببین تو کوچه بازار، همه قوس کردن، همه نگاهشون به نوک پاهاشونه. کسی جرئت نداره چشم یکی دیگه نگاه کنه، چون میترسن تو چشم همون حقیقت زشت رو ببینن. ماها ترسویم. همه میدونن اون بالا چه خبره ها. همه میدونن تو آشپزخونه های ضحاک چه دیگ هایی داره میجوشه. مغز جوانای این شهر اون توه، برای سیر کردن اون دوتا مار لعنتی که روی شونه های پادشاه سبز شدن. چه کابوس وحشتناکی. پادشاهی که خوراکش فهم و شعور و جوونی ملتشه. تو این شهر بوی ترس میاد، بوی عرق سرد، بوی تعفن ناامیدی. ولی یه صدایی میاد، تق تق تق. ولی این صدای پا نیست، صدای کوبیده شدن کوه به زمین. در کارگاه باز شده. کاوه اومده بیرون، ولی این اون کاوه همیشگی نیست. کمرش رو صاف کرده، سرش رو بالا گرفته. چشماش، وای از اون چشما، دیگه توشون غم نیستش، دیگه توشون التماس همیشگی نیست. توش خون جوشیده. راه افتاده وسط بازار و جمعیت کنار میرن. همه راهو باز میکنن. پچ‌پچ‌ها شروع میشه. کاوه کجا میخواد بره؟ دیوونه شده؟ الان میکشنش. بیچاره پسر آخریش هم بردن، عقلشو از دست داده. ولی کاوه هیچی نمیشنوه. کر شده. فقط صدای قلبش رو میشنوه که مثل پتک میکوبه به دنده‌هاش. انتقام، انتقام، انتقام. بدنش داغه. یه حرارتی ازش بلند میشه که اگه که نزدیکش بشی حسش میکنی.
پیشبند چرمیش هنوز تنشه، همون تیکه چرم سیاه و روغنی و کثیف. تنها زره‌ای که داره همینه. دستش مشت شده، ناخوناش فرو رفته تو کف دستش، خون اومده، ولی دردش رو حس نمی‌کنه. داره میره سمت قصر، سمت اون برج‌های سیاه و بلند که مثل دندونای یه هیولا آسمون رو گاز گرفتن. هر قدمی که برمی‌داره انگار زمین زیر پاش ناله می‌کنه. ولی این راه رفتن یه مرد شکست خورده نیست. این رژه رفتن یه ارتش تک نفره است. میرسه جلوی دروازه، نگهبانا نیزه‌هاشون رو گرفتن سمتش. وایس آهنگر، کجا با این عجله؟ مرگ جلو افتاده؟ کاوه حتی نگاهشون هم نکرد، فقط نعره زد. یه نعره‌ای که شیشه‌های پنجره‌های قصر لرزید. برو کنار! چنان ابهتی تو صداش بود، چنان خشمی تو نگاهش بود که نگهبانا ناخودآگاه رفتن عقب، ترسیدن. شیر وقتی زخمی میشه ترسناکتره. رفت تو، وارد تالار شد. همه جا بوی عطر و عنبر میاد، ولی نمیتونه بوی گند خون رو بپوشونه. کف تالار سنگ مرمره ولی لیز از خونهایی که شسته شدن ولی پاک نشده. اون ته روی تخت بلند ضحاک نشسته. قیافش رو ببین، رنگ پریده، لاغر، با چشمایی که دو میزنه و اون مارهای سیاه و لزج دور گردنش پیچیدن و هی فس فس میکنن. زبونای دو شاخه‌شون رو میارن بیرون و صورت ضحاک رو لیس میزنن. دور تا دور تالار کیا هستن؟ بزرگان، ریش سفیدا، موبدان، پولدارا، همونایی که مردم بهشون امید داشتن، همونایی که بعد از حق مردم دفاع میکردن. الان چیکار میکنن؟ صف کشیدن برای دستبوسی، صف کشیدن برای امضا کردن یک کاغذ. کاوه میره جلو، وسط جمعیت همه ساکت میشن. سکوت مرگبار، فقط صدای فسفس مارها میاد. ضحاک با اون صدای تو دماغی نفرت انگیزش میخنده. به به آهنگر پیر، اومدی پسرت رو بگیری؟ دیر اومدی. دیگ‌ها روشنه. کاوه حرفی نمیزنه، فقط نفس میکشه، نفس‌های عمیق و صدادار، مثل اژدهایی که میخواد آتیش بده بیرون. ضحاک اشاره میکنه به تومار روی میز. ببین کاوه، همه بزرگان شهر امضاش کردن، نوشتن که من پادشاهی عادل و مهربان هستم، نوشتن که هرچی من میکنم حقه. تو هم بیا امضا کن. شاید دستور دادم پسرت رو راحت‌تر بکشن. امضا کن که راضی هستی. کاوه به کاغذ نگاه میکنه، به کلمات نگاه میکنه. عدالت، رأفت، پدر ملت. چشماش سیاهی میره. این کاغذ از خنجری که توی قلب بچه‌هاش فرو کردن تیزتره. این دروغ از خود مرگ دردناکتره. به صورت اون اشراف نگاه میکنه، سرهای پایین، چشمای دزدیده شده. خونش به جوش میاد، دیگه نمیتونه جلوی خودش رو بگیره. میره جلو و کاغذ رو چنگ میزنه. صدای خشخش کاغذ توی سکوت تالار میپیچه. ضحاک لبخند میزنه، فکر میکنه کاوه تسلیم شده، ولی یهو جرش میده. کاوه تومار رو از وسط پاره میکنه، دوباره پاره میکنه و دوباره پاره تر. تکه‌های کاغذ رو پرت میکنه تو هوا، مثل برف سیاه میریزن رو سر و صورت اشراف. و بعد فریاد میزنه، صدایی که از ته ته وجودش میاد. ننگ بر شما، ننگ بر این عدالت، ننگ بر من اگه امضا کنم. رو میکنه به ضحاک و انگشتش رو میگیره سمتش، جوری که انگار شمشیره. تو پادشاه نیستی، تو قاتلی. من عدالت تو رو نمیخوام، من پسرم رو نمیخوام، من سر تو رو میخوام، من پایان تو رو میخوام. مارها روی شونه ضحاک جمع میشن، میترسن. ضحاک تا حالا کسی جرئت نکرده بود تو چشماش نگاه کنه. رنگش مثل گچ میشه، عقب میکشه. کاوه توف میندازه روی زمین، درست جلوی تخت پادشاه و میچرخه. پشت میکنه به قدرتمندترین مرد جهان و راه میفته سمت در. هیچ کس جرئت نمیکنه جلوش رو بگیره، چون دیگه یه آهنگر نیست، اون خود آتیشه و اگه بهش دست بزنن میسوزن. میاد بیرون و قلبش داره از جا کنده میشه. میاد وسط میدون شهر، مردم جمع شدن، صدها نفر، هزاران نفر، نگاهشون پر از ترسه. منتظرن ببینن جنازه کاوه رو کی میارن بیرون، ولی کاوه زنده میاد وسط میدون و وای میسه روی سکو، دست میبره به کمره، بند پیشبند چرمیش رو باز میکنه. همون پیشبندی که بوی عرق میده، بوی زحمت، بوی نون حلال. این چرم سالها جلوی آتیش کوره سپر سینه کاوه بوده. هزاران جرقه روش نشسته، هزاران لکه روشه. این چرم شاهد پیر شدن کاوه بوده، شاهد بزرگ شدن پسراش بوده. کاوه نیزه یکی از سربازا رو که خشکش زده میقاپه، پیشبند رو میبنده سر نیزه و محکم گره میزنه و نیزه رو میبره بالا. باد، همون بادی که اول قصه زوزه میکشید، حالا میاد و میپیچه لای این چرم سنگین تکون میخوره و باز میشه مثل یه بال سیاه و بزرگ. کاوه داد میزنه، آهای مردم، تا کی خواب، تا کی ذلت؟
صداش تو گلوش نمیمونه و پخش میشه تو کل شهر. ببینید این پرچم پادشاه نیست، این پرچم ماست، پرچم دستای خالی، پرچم دلهای سوخته. هر کی که داغ دیده، هر کی که خسته است، هر کی که هنوز یه ذره غیرت تو رگاش مونده، بیاد زیر این پرچم. اولش هیچی نمیشه، فقط صدای باد. بعدش یه صدا از توی جمعیت میاد، من میام. یه جوون بود، برادر یکی از قربانی‌ها. بعد یکی دیگه، منم میام. بعد 10 نفر، 100 نفر. جمعیت موج برمی‌داره مثل دریایی که طوفان زده باشه. ترس میشکنه، صد میشکنه. مردمی که تو 10 دقیقه پیش سرشون پایین بود، حالا مشتاشون رو گره کردن. صدای فریادشون زمین رو میلرزونه. مرگ بر ضحاک، مرگ بر ضحاک. کاوه راه میفته، پرچم چرمی بالای سرش میرقصه. نه طلایی توش هست، نه جواهری، ولی از هر پرچمی تو دنیا درخشان‌تره، چون جنسش از شرفه. سیل جمعیت راه میفته سمت قصر. در و دیوار میلرزه، نگهبانا فرار میکنن. مارها از ترس خودشون رو دور گردن ضحاک میپیچن. اون روز خورشید هم از پشت ابرها میاد بیرون تا ببینه که چطور یه آهنگر با یه تیکه چرم پاره داره تاج و تخت ظلم رو آتیش میزنه. کاوه اون روز پیروز شد و تونست که مردم رو به خودشون بیاره، ولی در نهایت این فریدون بود که کار ضحاک رو تموم کرد. ولی اگه کاوه نمیتونست مردم رو بیدار کنه، فریدون هیچ وقت نمیتونست پیروز بشه. اون باور کرد که میشه، باور کرد که ظلم موندنی نیست، حتی اگه 1000 سال طول کشیده باشه. اون پیشبند چرمی شد درفش کاویانی، مقدس‌ترین پرچم تاریخ ما. بعدا شاهان اومدن و اون چرم رو طلا گرفتن، جواهردوزی کردن، ولی اصلش همون چرم سوخته بود. که یادشون نره قدرت واقعی دست کیه، که یادشون نره وقتی کاسه صبر مردم لبریز بشه هیچ دیواری مانعشون نیست. حالا چرا اینا رو برات گفتم؟ که تاریخ درس بدم؟ نه رفیق، من اینو گفتم چون ضحاک نمرده. ضحاک فقط شکلش عوض شده. ضحاک امروز اون ناامیدیه که چنبره زده روی سینه. ضحاک امروز اون ترسیه که بهت میگه تو نمیتونی، تو ضعیفی، بیخیال شو. ضحاک اون آدمیه که حقت رو میخوره و تو سکوت میکنی. به زندگیت نگاه کن، چند بار تومار دروغین رو امضا کردی و سکوت کردی؟ چند بار گذاشتی امیدت رو جلو چشمت بکشن و هیچی نگفتی؟ ولی خب خبر خوب اینه کاوه هم نمرده. کاوه تویی. اگه این شعله رو حس کردی، اگه قلبت لرزید، یعنی هنوز زنده ای، یعنی هنوز امید هست. ما اینجاییم تا یادمون نره کی هستیم، یادت نره که کی هستی. قدرت تو رگ‌های توئه، فقط کافیه مشتش کنی. امیدوارم که از این ویدیو نهایت لذت رو برده باشی. اگه خوشتون اومد ویدیو رو لایک کنید و سابسکرایب کنید. تا ویدیو بعدی خداحافظتون باشه.